خبر داغ این روزا برمیگرده به ترامپ و تعرفه‌ها و تاثیرش روی کانادا و رفت و برگشتی که مقامات این دو کشور با هم دیگه دارن. اما چیزی که امروز باید هممون بدونیم اینه که اگه فقط به اخباری که رسانه‌ها اعلام می‌کنن اکتفا کنیم، شاید همه واقعیت رو نبینیم. همیشه یه نگاه عمیق‌تر لازمه تا بفهمیم پشت پرده چه خبره و قرار چه سناریوهای اتفاق بیفته. از اون مهمتر روی زندگی مردم چه تأثیری میتونه داشته باشه و برای بازارهایی مثل املاک قرار چه اتفاقاتی بیفته. تو این ویدیو این تحلیل رو براتون انجام میدم. سلام دوستان، من احد حسینی هستم و توی این کانال درباره جدیدترین اتفاقات اقتصادی، سرمایه‌گذاری و بیزینس در کانادا صحبت میکنیم. اگه هنوز کانال ما رو سابسکرایب نکردید حتما این کار رو بکنید تا همیشه در جریان باشید. سوال اینه چی در انتظار کاناداست؟ این روزا بحث تعرفه‌ای که رو کانادا اعلام شده داغ و از اون طرف هم حرفای ترامپ درباره اینکه کانادا باید بخشی از آمریکا بشه کلی سر و صدا کرده. ولی واقعا چی میشه؟ ممکنه چی پیش بیاد؟ باید سه تا سناریوی اصلی رو اینجا بررسی کنیم. اول احتمال اینه که آمریکا میخواد کانادا رو واقعا بگیره و جزئی از خودش بکنه. آمریکا برای اینکه بخواد قدرت خودش رو به عنوان یک ابرقدرت در برابر کشوری مثل چین یا روسیه حفظ بکنه، تصمیم داره سرزمینش رو بزرگتر کنه، کانادا رو توی خاک خودش بیاره. شاید این فشارهای اقتصادی و سیاسی که میبینیم بخشی از همین سناریو باشه. البته این کار بدون مقاومت انجام نمیشه، چون خیلی از کانادایی‌ها، مخصوصا اونایی که ترامپ رو دوست ندارن، با این ایده کنار نمیان. پس اگه همچین چیزی بخواد اتفاق بیفته یه پروسه طولانی لازمه و احتمالاً پیچیده است و احتمال خیلی زیاد دوران سختی رو به کانادایی‌ها تحمیل خواهد کرد. از طرف دیگه یه سری سیاستمدارن که ظاهرا دارن با این مخالفت میکنن، ولی ما واقعا نمیدونیم که پشت پرده چه قراری با هم گذاشتن. یعنی دولت کانادا و دولت آمریکا آیا از پشت با هم دیگه ارتباط دارن و اینو با هم کنار اومدن و فقط برای اینکه افکار عمومی رو با خودشون موافق بکنن دارن این کارو میکنن. یه عامل دیگه هم بخش منفعت اقتصادیه که به نظر میاد که واقعا کانادا با آمریکا ادغام بشه احتمالاً به نفع اقتصاد هر دوشونه. میگم البته خیلی مخالف زیاد داره، چه بین خود کانادایی‌ها و چه اینکه اینو باید در نظر بگیریم که در زمان هر کدوم از این سیاستمدارا اگه این اتفاق بیفته مرگ اون حزب و مرگ اون آدم، یعنی هیچکس دوست نداره در زمان زمامداری اون حاکم این اتفاق بیفته و کانادا بره جزئی از یک کشور، یعنی یک کشور مستقل بره جزئی از یک کشور مستقل دیگه بشه. احتمال دوم اینه که آمریکا فقط میخواد با این تعرفه‌ها به کانادا فشار بیاره که توی مذاکرات دست بالا رو داشته باشه و امتیاز بگیره. هم جمهوری‌خواها هم دموکرات‌ها همیشه منافع خودشون اولویت قرار دادن تا هر سیاستمدار این کارو میکنه. این هم چیز جدیدی نیست، فقط ترامپ مستقیم‌تر اینو میگه، در صورتی که دموکرات‌ها هم همین کارو میکردن اما با ظاهر ملایم‌تر، مثل زمان جو بایدن. سناریوی سوم اینه که تعرفه‌ها فقط یه راه برای تامین کمبود بودجه دو تا کشور باشه، یعنی با همدیگه از یه جا بستن و میدونن که در نهایت هزینه این تعرفه‌ها عجیب مردم میره. مثلا اگه 25% تعرفه روی کالا اعمال بشه، کاسکو کالاش گرونتر میکنه و مصرف کننده نوعی مثل من یا شما باید بیشتر بریم پول بدیم و اون رو بخریم، حالا چه در آمریکا چه در کانادا. اما تو واقعیت کدوم سناریو محتمل تره؟ از نظر من سناریوی اول در بلند مدت ممکن اتفاق بیفته، ولی نه به این زودی. برای کانادا همراستا بودن با آمریکا از نظر اقتصادی منطقی تره، ولی پیوستن با آمریکا یه مسیر سخت و زمان بره. این احتمال زیاده که شرایط به نحوی پیش بره که مردم از فشارهای اقتصادی خسته بشن و خودشون این تصمیم رو بگیرن، یعنی خودشون بخوان از سیاستمداراشون که مردم کانادا بگن ما می‌خوایم جزء آمریکا بشیم، که به نظر من مسیر خیلی طولانی داره و در کوتاه مدت اتفاق نمیفته. سناریوی دوم احتمالش بیشتره، یعنی یه دوره کشمکش داری، بعدش آمریکا امتیاز خودش رو میگیره، اون چیزی که هدفش بوده رو میگیره، در نهایت میشنن توافق میکنن و میگن خب حالا ما اینا رو که برده بودیم بالا، این قیمتا که رفته بالا به ازای تعرفه های 25% دوباره میارن پایین و دوباره برمیگرده به وضعیت فعلی. البته خب این وسط کلی هم اتفاق میفته دیگه، ولی نهایتش اینه که برگرده. سناریو سوم به نظرم احتمالش کمتره، اینکه از پشت با هم بسته باشن و فقط بخوان کسری بودجهشون رو از این مالیاتی که عملا داره، این تعرفه گمرک عملا مالیاتی که داره دولت میذاره و از مردم میگیره دیگه، به نظر من این سناریو کمترین احتمال رو داره. اما تاثیر این اتفاق روی مردم و سرمایه‌گذاری‌هاشون علل خصوص روی بازار بزرگی مثل بازار مسکن چی میتونه باشه و زندگی روزمره مردم قرار دستخوش چه تغییراتی بشه؟ الان میخوام به شمایی که تا اینجای ویدیو رو بالاخره دیدین تحلیل خودم از این شرایط بگم. حتما شمایی که تا اینجا اومدین خوشتون اومده و احتمالاً اعتماد دارید به اینکه تحلیل من رو به عنوان یک کسی که روزانه دارم این
اخبار رو دنبال میکنم و سعی میکنم دید وسیع رو از این جریانات داشته باشم بشنوید. به نظر من در کوتاه مدت شرایط اقتصادی کانادا سخت‌تر میشه. همین که قیمتا بالاتر بره همه مردم تاثیرش رو که از خرید روزمره بگیریم تا سرمایه‌گذاری بزرگ به وضوح میبینن. و اما تاثیر بعدی که میتونیم انتظار داشته باشیم اینه که هم میزان خرید و فروش پایین بیاد و هم تعدیل نیرو توی خیلی از شرکت‌ها اتفاق بیفته، یعنی همون لی‌آف کردن، که هر دو این موردها باعث میشه امنیت شغلی پایین‌تر بیاد. وقتی امنیت شغلی پایین‌تر میاد مردم کمتر جرئت میکنن برن وام بگیرن، چون از پس وامشون میترسن که بر بیاد. پس سرمایه گذاری در املاک به نظر میاد که افت بکنه و بازار املاک احتمالاً دچار رکود عمیق‌تری خواهد شد. اما این میتونه یه فرصتی باشه که آدمایی که میخوان وارد سرمایه گذاری تو ملک بشن سال 2025 رو برای این کار انتخاب بکنن، چون خیلی از دست نگه میدارن تا وضعیت اقتصادی رو ببینن پایدارتر میشه و اونایی که زرنگن میتونن از خریدهای خوب بهره مند بشن. پس سال 2025 یه زمان طلایی برای خرید ملک. نمیدونم چه ماهی، ولی به نظرم یه روزی در سال 2025 ملک به مینیمم خودش میرسه و ما بعد از اون شاهد یه رشد قیمت شدیدی توی این حوزه خواهیم بود سال 2026 و 27 و خب نشون میده که امسال فرصت خوبی برای خریدارا حداقل هست. و اما بهترین املاک مسکونی که من میتونم پیشنهاد بکنم که به نظرم خریدش میتونه خوب باشه، املاک بین هولوش 800,000 تا 2 میلیون دلاره. علت اینه که معمولا مخاطب این خونه ها اقشاری که ریسک پذیر رو میخوان به تعویق بندازن و احتمالاً دست نگه میدارن و خرید این خونه ها کنتر میشه. خب فرصت بهتری که با قیمت بهتری بتونیم بخریم. خونه های رنج متوسط رو میگم. خب واقعا ممنونم که تا اینجا ویدیو با من همراهی و امیدوارم این مطالب براتون مفید باشه. در ادامه ویدیوهای در مورد راهکارهای سرمایه‌گذاری در بحران و کاری که بیزنس ها باید انجام بدن تو این بازه‌های زمانی خاص امیدوارم بتونم براتون درست بکنم. اگه میخواید همیشه در جریان این تحلیل باشید حتما کانال رو سابسکرایب کنید و اون زنگوله رو هم بزنید و اگه دوست داشتید برامون کامنت بذارید تا بتونیم اونجا با هم بیشتر صحبت کنیم.